جناب فریدون با اداره روزنامه تاجیکستان خوش آمدید. ما بسیار برای ما باعث افتخار است که بچه جوان، بچه‌ای که امروز شبکه‌های اجتماعی خوب می‌کند برای معرفیت تاجیکستان، مردم تاجیکستان کار می‌کند. امروز غالب آزمونی ریتینگ سال 2022 شد. این بسیار افتخاری کمان در میان 10 نفر اصلا که ما آزمون گذراندیم احتمال اولش میان 800 رسپاندنت گذراندیم. میان 800 رسپاندنت 10 نفر غالب اومدن از بلوگرها. میان این 10 نفر تو توانستی غالبیت رو به دست داری و امروز مثلا در اداره هفته‌نامه تاجیکستان در حضور کارمندان اداره هفته‌نامه تاجیکستان دیپلمی ریتینگ 2022 برای تقدیم می‌گردند. یک دسته گل مبارک باشد. من امیدوار هستم که همکاری ما با جناب فریدون که یک جوان آینده‌دار، جوانی که مثلا برای معرفیت تاجیکستان و مردم تاجیکستان در شبکه‌های اجتماعی زحمت میکشد، همکاری خوب براه میمونیم و رضایت حاصل شد. بله. ما گفتنیم با همین استراتژی که مقصد خیلی چهاربینی تشکیل کرده و ما هم دیده خرسان شدیم استوریز کردم باری آدمایی که مقصد ما عبونتچیان گفتنیم که این بلاگ ایریسال همه عبونتچیای ما که در اومدن مرا دستگیری کردن ما میندوری خمار در آدمایی که در ما عبونت شدگیان در هوایا میرسونم که اگر هر یک آغاز میو نمیبود ما ممکنی جایزه را نمیگرفتم. رحمت بکنیم شما و شما رحمت که هم خیلی چوربیوی خوب تشکیل کردیم.